So I would like to think with you this afternoon. من امروز بعد از اون میخوام با شما فکر So کنم. I want to say some things to you, but I'd like to think with you. میخوام چیزی به شما بگم اما میخوام با شما با هم فکر کنیم. So what I see happening with FCM is this. این چی که من دارم در این خدمات مسیحی فارسی زبان میبینم اینه. I see that we have kind of a family-like relationship. It's like a reunion when we gather here. به نظر من میرسه که مثل یه خانواده داریم ارتباط پیدا میکنیم اینجا. You are interested in hearing news from each other. و میبینم که خیلی علاقمند هستیم که اخبار رو از هم دیگه بشنوید. It's kind of like greeting in the foyer of the church. مثل اون زمان اعلانیایی که در کلیسا هست میمونه. How are you doing? What happened to your sister? مثلا میگین چه خبره، چه اتفاقی برای خواهر اون برادرمون افتاده. We do some sharing about ministry resources. همینطور ما در مورد بعضی از در واقع اون چیزهایی که داریم برای خدمت اینها رو با هم دیگه سهیم میکنیم. Where can we get Farsi Bibles for free? مثلا کتاب‌های مقدس فارسی رایگان رو در اختیار بعضیا قرار میدیم. There is spiritual encouragement when we get together. وقتی با هم جمع میشیم یه سری تشویق‌های روحانی داریم. There is some instruction and discussion. و بعد بعضی وقتا یک سری دستورالعمل‌ها، تعالیم و بحث‌هایی هست. There is prayer support. I hear you praying for each other. من شنیدم که شما با دعاها هم دیگر رو پشتیبانی میکنید. And you hear about practical needs. و بعد میشنویم در مورد در واقع نیازهای عملی که وجود داره. You hear about somebody who is in danger of being deported. مثلا میشنویم که یه نفر که در خطر در واقع اخراج هست از یک کشوری به عنوان پناهنده. Somebody else is having a surgery and has no money. و یه نفر دیگه میشنویم که مثلا عمل جراحی داره پول نداره. So these are things that are being shared together. و این چیزایی است که من در واقع دارم با شما سعی میکنم امروز. Our relationship is a little complicated. ارتباط ما یه مقدار در واقع پیچیده است. We are in different countries, cultures, time zones, even languages. برای اینکه در کشورهای مختلف، فرهنگ‌های مختلف، از نظر زمان‌ها با هم در نقاط مختلف هستیم، فرق می‌کنه و یه سری زبان‌های مختلف داریم. So in this way, it's not at all like meeting each other in the church foyer. پس بالاخره کلاً که اینا رو در نظر می‌گیریم مثل این نیست که هممون در واقع در یک کلیسای محلی جمع میشیم. We represent different denominations and different theologies. ماها از در واقع فرقه‌ها و یک جورایی نظر عقیدتی جدا مختلف هستیم، گوناگون هستیم. But we have a common cultural and religious background. اما جالب اینجاست که یک در واقع زمینه فرهنگی و مذهبی مشترک از اون اومدیم هممون. Some living in hardship, others in places of plenty. بعضیامون واقعا در سختی زندگی میکنیم و بعضیا در فراوانی. All of this makes our gathering a little complicated. همه اینا باعث میشه که این گرد همایی ما یه مقدار پیچیده بشه. I've talked with you about this before. من در مورد این قبلا با شما صحبت کردم. But I have revised it and updated it. ولی یه مقدار من اینو تغییر دادمش به نوع. And I want to present to you 5 levels of relationship. من امروز میخوام در مورد 5 نوع رابطه با شما صحبت بکنم. We already have level 1. ما این به اصطلاح سطح اول رو داریم با هم دیگه. We connect with others to get information, find resources, establish relationships which might help me advance my ministry. در واقع ما با هم دیگه داریم وصل میشیم، داریم میایم منابع رو پیدا میکنیم که بتونیم این در واقع ارتباط رو به هم دیگه برقرار کنیم و همدیگه رو کمک کنیم در اون خدمتی که داریم. So this is something important and valid. و این چیز خیلی مهم و با ارزشی هست. But then we go a little bit deeper.
و بعد میریم توی قسمت یه خود عمیق‌تر، قسمت یا سطح 2. Relationships deepen, there's more caring. در واقع ارتباطامون یه مقدار عمیق‌تر میشه و در مورد اینکه به فکر هم باشیم بیشتر میخوام به فکر هم باشیم. We're not just listening for what we can get, فقط دیگه این نیست که فقط بشنویم که چی هست، که چه مشکلاتی وجود داره. we actually share concerns and pray for each other. بلکه در مورد نگرانی هامون و هم دیگه در مورد نگرانی ها هم سهیم میکنیم، نگرانی که داریم برای هم دیگه دعا میکنیم. At level 2, it's more about us, individuals. Sorry, just stop there. At level 2, it's more about us, not just about me. میبینیم در سطح 2 که الان رسیدیم دیگه فقط در مورد ما اینجا صحبت است، نه فقط در مورد مسئله من. And at this level, sometimes when you hear needs from somebody else, we spontaneously or individually respond to those needs. و در این سطح وقتی که ما یک مشکلی گرفتاری رو میشنویم، اصلا یهو خودمون دوست داریم یک صحبتی بکنیم، یه حرکتی بکنیم، در مورد اون مشکل به فکر همدیگه باشیم. So at this level, I might actually contact one of you and email back and forth, or even contact you by phone to see whether I can help in some way. در این سطح هست که مثلا من خودم باید به یه سری از شما زنگ بزنم، ایمیل بزنم، ببینم که چه مشکلی هست و چی کار میشه کرد. It's my observation that we are already addressing, or we already are at levels 1 and 2. اینطور که من دارم نگاه میکنم، ملاحظه میکنم، ببینم که ما در همین سطح 1 و 2 الان با هم در ارتباط هستیم. But I have a question for you. اما من یک پرسش برای شما دارم. Do you think we might want to go to a level 3? آیا فکر میکنید که ما باید بریم به سطح 3 در واقع قدم نهاییم؟ Where we, in an informal kind of way, are in this together. که یه جورایی به صورت غیر رسمی ما توی این سطح 3 داریم میایم و هستیم. We begin to wonder whether we should explore some joint projects. داریم فکر میکنیم که آیا میتونیم یک سری در واقع پروژه هایی که میتونیم با هم انجام بدیم و به دست بیاریم. So at level 2, we might meet one another's needs as individuals. پس در سطح 2 ما بعضی از اون نیازهای شخصی رو در واقع ببینیم میتونیم کاری بکنیم. But at level 3, we begin to wonder, should we be doing something as a group? ولی در سطح 3 ما میخوایم ببینیم میتونیم یک کاری رو با هم به عنوان یک گروه انجام بدیم. Maybe we're hearing the same needs repeated again and again. و ممکنه یک نیازی رو پشت سر هم بشنویم. Should we respond collectively in some way? آیا ما باید مثلا وقتی که نیازی رو میشنویم به صورت جمعی بهش پاسخ بدیم؟ So at level 3, we may begin to wonder, should we collectively respond to address some of those needs? پس وقتی که بیایم تو لول 3 و تو سطح 3 در واقع داریم یواش یواش یاد میگیریم که میگیم بیایم به بعضی از این نیازها به صورت جمعی بهش نگاه کنیم و عکس العمل نشون بدیم. So I'm going to give you levels 4 and 5 as well. و من در میون میذارم سطح در واقع لول 4 و 5 هم با شما. I'm not expecting that we are going to these levels. ولی انتظار نداشته باشیم که بریم توی این سطح ها الان فعلا. So level 4, we organize more, we have common mission, detailed planning and communication. در سطح 4 ما در واقع سازمان یافته تر هستیم و در مورد اون مأموریتمون بیشتر در واقع همه چی رو مهیا کردیم و در واقع بیشتر در ارتباط در جزئیات و نقشه هستیم. At level 5, our organizations become actually partners together. در سطح 5 در واقع این سازمان هایی که ما داریم با همدیگه دیگه در یک ارتباط در واقع مشارکتی هستند. But I'm not expecting us to go to levels 4 or 5. ولی انتظار من نیست که بریم الان فعلا در سطح 4 یا 5.
My question is whether we might be interested in level 3. در واقع پرسش من اینه که آیا ما خوبه که بریم یواش یواش سطح 3 یا لول 3 رو شروع کنیم با هم. And we will come back to this for discussion. و ما در مورد این در بحثامون برگشت خواهیم نمود. Do we want to increase our level of relationship? آیا ما میخوایم این ارتباطمون رو در واقع افزایش بدیم؟ It would be either to help those in need or to advance the gospel. مثلا در این مسئله یکی این که بیایم کمک بکنیم به اونهایی که نیازمند هستن و همینطور در گسترش در واقع خبر خوش یا انجیل با هم دیگه بیشتر کار کنیم. So I've been hearing that helping those in needs mostly has to do with either documents or finances. من دقت کردم دیدم که بیشتر نیازهای خادمی یا مسئله اینه که یه نامه نیاز دارن که بتونن یه جایی بمونن یا یه جایی برن یا مسائل مالی هستش. So is there anything that we could do to help people who are needing documents? آیا کاری میتونیم بکنیم برای اونایی که نیاز به این مدارک دارن؟ So when it comes to documents, what is needed that we might be able to help with? وقتی که مثلا میخوام برمیگرده به مدارک، چه مدرکی واقعا این وسط لازم هست که بشه به هم دیگه کمک کنیم؟ And if we wanted to help people financially, would we do it with believers who are in crisis or maybe who are in long-term hardship? وقتی که برمیگرده به مسائل کمک‌های مالی، شاید به اون ایماندارایی که الان در بحران هستن یا اینکه در سختی به شکل خیلی طولانی الان در سختی و رنج هستن. These are some of the ways in which we've thought about that there might be needs that could be helped with. این یه سری از چیزایی بود که ما فکر کردیم که میتونه بعضی از نیازها رو در واقع برآورده بکنه. And then we looked at ways in which the gospel could be advanced. بعد برمیگردیم به این که ما چطوری میتونیم در واقع خبر خوش رو بتونیم به جلو ببریم با هم دیگه. So it may be that we could raise funds for literature, videos, maybe occasional support for workers. و در این در واقع رابطه ما نیاز داریم برای اینکه مثلا بتونیم یک سری در واقع کتاب‌ها یا ویدیوها که داشته باشیم، بعد میدونید یه مقدار ما بتونیم پشتیبانی‌های مالی رو جمع‌آوری بکنیم یا برای اینکه بتونیم یه سری از عزیزانی که خادم هستن از نظر مالی حمایت کنیم. So we're asking, are these things that we should consider? من سوالم اینه که آیا ما باید اینا رو در نظر بگیریم، ملاحظه بکنیم؟ اینا چیزایی است که شما فکر می‌کنید باید باشه؟ We would have to ask ourselves, where would the funds come from? بعد از خودمون باید سوال کنیم خب این در واقع پشتیبانی مالی از کجا باید بیاد؟ You know that all believers must be taught to give to the Lord's work, to the poor, and to advance the gospel. اولا که من فکر میکنم که همه ایماندارا باید یاد بگیرن بهشون و تعلیم داده بشه بهشون که که باید در کار خداوند در واقع برای کار خدا که یک برای فقیراست و برای گسترش خبر خوش یاد بگن که اهدا کنن. Are believers learning to give something? It's not the amount that matters, it's the principle and the practice that matters. Do our pastors and teachers know how to teach about giving? آیا ایماندارای ما یاد میگیرن که بخشش کنن، اهدا کنن یه چیزی؟ و این در مورد این مسئله این نیست که در واقع چقدر، مسئله اینه که این به شکل یک مسئله عملی باشه. آیا شبانان ما و معلمان ما میدونن چطوری این رو در واقع اهدا کردن یا بخشش رو در کلیساها تدریس کنن؟ So even believers who are very poor should be taught that giving is important. من فکر میکنم تمام ایماندارا حتی اونایی که فقیر هستن باید بهشون تعلیم داده بشه که بتونن اهدا کنن. The Apostle Paul talks about believers who gave out of their poverty and even more than we expected. مثلا می‌بینیم پولس رسول چطوری تعلیم میده که حتی
ایماندارایی که از فقر خودشون در واقع اون چی که در واقع داشتن رو، هر چی که داشتن رو چجوری اهدا می‌کردن. Wealthier churches and individuals should support the more needy. بله، اونایی که کلیساهایی که پولدارترن، ثروتمندترن و همینطور آدمای شخصی دیگه باید اون آدمای نیازها رو بیشتر در واقع نیازهاشون رو برآورده کنند و پشتیبانی کنند. It's important for us to know that people who with money give to people they trust for needs they consider legitimate and clear. و اینو در نظر داشته باشیم که مردمی که خب تو بین ما هستن که در واقع پولی دستشون هست، به اون مردمی بدن که اونا مورد اعتمادشون هست برای نیازهاشون و واقعا این که جایز، این مسئله براشون جایز هست و خیلی هم روشن و مشخص هست این نیازشون. So people that have money are often particular about who they want to give it to. برای اینکه مردمی که پول دارن خیلی براشون مهمه که ببینن که به کی دارن این پولو میرسونن. They don't want to give it to just anybody. فقط نمیخوان به هر کسی که رسید این پولو بدن. They would like to give it to somebody if the need is really clear and legitimate. بلکه میخوان به کسی بدن که این نیاز خیلی نیاز موجه و روشنی واضحی هست. In the New Testament, the Apostle Paul was a trusted person. در عهد جدید پولس رسول یک شخص قابل اعتماد بود. People gave money to him to carry to people who were in need. They couldn't send it as an e-transfer. و مردم در واقع پولا رو به اون میدادن که او بتونه ادامه بده و برسونه به اونایی که نیازمند هستن. He was very, very careful about how he handled those funds. و خیلی پولس مراقب بود که چطوری این پولها رو در واقع باش کار بکنه. The Apostle Paul knew that the giving of money could create as much trouble as it helps. و پولس رسول میدونست که در واقع پول در عین حالی که میتونه کمک بکنه، اگه درست باش برخورد نکنی میتونه خیلی اشکالات ایجاد کنه. Are we ready to elevate our level of connectedness? آیا پس ما آماده هستیم حالا در واقع سطح‌های ارتباطیمون رو به بالا ببریم؟ So I'm not saying you should do it. I'm just asking a question. من نمیگم شما باید این کارو بکنید. دارم از شما در واقع اینو سوال میکنم. Do we want to support some joint projects together? آیا ما میخوایم یه سری پروژه‌های مشترک رو با هم پشتیبانی کنیم؟ And how much money is needed or could we raise in a year to help? و بعد برای این مسائل چقدر پول ما لازم هست یک و چقدر میتونیم در سال ما اینها رو جمع آوری کنیم. So the amount of money that we want to work with makes a big difference in terms of how we plan. در واقع اینکه ما میخوایم چقدر پول جمع بکنیم بستگی داره به اینکه نقشمون چی هست، چه نقشه‌ای داریم، میخوایم چیکار بکنیم. So who are the people of trust in Europe or North America who can raise funds for such projects and who would ask them? اون آدمای قابل اعتماد در اروپا یا شمال آمریکا مثلا که میخوان این در واقع پولها رو جمع آوری بکنن برای این پروژه ها کیا هستن؟ کی میخواد از اونا سوال بکنه؟ And how would those funds be managed so that the reputation of Christ is guarded? و چطور میخواد این در واقع منابع مالی مدیریت بشه که در واقع احترام و در واقع جلال مسیح رعایت بشه؟